میخوای برنامه ریزی بکنی نگی وای من دفتر فلان میخوام برم از فلانجا دفتر بخرم 500 تومن پول دفتر بدی 300 تومن پول دفتر بدی، نه این دفتر خوب نیست خودکارم فلانه. آقا ول کنی حرفا رو، اینا چیه میگی واس خودت؟ این برنامه‌ریزی بی‌نظیرترین ورژن برنامه‌ریزیه که الان تو دنیا موجوده. از قدیم الایام بهتون قول داده بودم که این برنامه‌ریزی جادویی خودمو بیام بهتون یاد بدم که بالاخره امروز روز موعوده. میخوام بهتون بگم که من از چه روشی استفاده میکنم واسه برنامه‌ریزی روزانم. ببین من روش‌های خیلی زیادی رو امتحان کردم، کتابای خیلی زیادی خوندم، پادکست های خیلی خفن و مفیدی پیدا کردم برای برنامه‌ریزی روزانه. هر کدومو چند روز انجام میدادم، خسته میشدم مینداختم دور. ولی در نهایت یه برنامه‌ای پیدا کردم که مولا درزش نمیره، انقدر باحاله و انقدر باعث رشد من شده که الان چندین ماه پشت هم دارم انجامش میدم، ازش خسته نمیشم. یقمو نگرفته. دیدی یه سری برنامه ریزیات چجوری یقه آدمو میگیره، آدمو خسته میکنه، رأس ساعت این کارو کن، شنبه این کارو کن، دوشنبه این کارو کن. نه، این یه برنامه ریزی آزادیه که خیلی باحاله و خیلی آدمای موفق در دنیا انجامش میدن. همیشه افراد خیلی موفق دنیا رو پیدا میکنم و معروف ترین کتاباشون هم میخونم، مثل دارن هاردی که معروف ترین کتابش اثر مرکبه، یا برایان تریسی که بی‌نظیره. خودتون میدونید دیگه، یعنی اگه اهل کتاب‌های انگیزشی و موفقیت هستین این دوتا بی‌نظیرن. خلاصه که این برنامه ریزیامو از تلفیق حرفای این دوتا انجامش دادم که میخوام به تو یاد بدم دیگه تو انقدر وقت نذاری. من چند سال روی این قضیه وقت گذاشتم یعنی دیگه حیف تو هم بری انقدر وقت بذاری فقط کاری که من میگم و انجام بده. اول از همه بهت بگم چرا وقتی هدف گذاری میکنی هدف گذاری تو بی‌نتیجه است. چون خیلی ایدئالگرایی، خیلی دنبال چیز بزرگی هستی، هدفت خیلی بزرگه. نه، ما اون اهداف تو ذهنمون هست، اونا باعث انگیزه ما میشن، اونا مسیر میدن به ما، ولی ما نمیتونیم صبح تا شب فکر کنیم دنبال اون یه قصری که میخوایم تو رویاهامون باشیم، وگرنه دیگه نمیتونیم زندگی کنیم، نمیتونیم خونه الانمون رو بپذیریم. پس شما باید چیکار کنین؟ باید 3 تا هدف واسه این برنامه‌ریزی تعیین کنین. واسه یه ویدیو قبلی که قرار بود تو 3 ماه به موفقیت برسیم من گفتم یه هدف تک اولویت مشخص کن، ولی این ویدیو در مورد برنامه‌ریزی دراز مدت ماه. خب پس 3 تا هدف توش تعیین کن. یعنی اگه تو میخوای به اون قصر برسی که تو رویاهات دوستش داری، اول یه خونه متوسط رو باید بخری که به اون برسیدی. پس بیا اهدافتو خورد کن. 3 تا هدف تعیین کن. مثلا من یکیش در مورد کارم بود، یکیش در مورد سلامتی جسمم بود، یکیش در مورد روابط عاطفی و اینا. حالا دیگه واردش نمیشم، ولی میخوام بهت بگم تو وقتی 3 تا هدف رو تعیین میکنی میای مسیر رسیدن به این 3 تا هدف رو مشخص میکنی، خوردش میکنی، ببینی که اوکی من الان اگر بخوام چنل یوتیوبی داشته باشم که به درآمد ماهی این تومن برسه چیکار باید بکنم؟ خب اول از همه تو باید یه گوشی خوب داشته باشی، یه دوربین خوب داشته باشی، یه رینگ لایت داشته باشی، یه دیوار برای تولید محتوا داشته باشی، میکروفون داشته باشی و موضوعای جذاب داشته باشی. پس باید ویدیو بسازی. خب چجوری اینو خوردش میکنیم؟ اول اینا رو تهیه کنیم. داشتیم که دیگه نیاز به تهیهش نیست، اگر نمیتونیم با وسایل ارزون تر شروع کنیم، مثلا همون گوشی خودمون یا رینگ لایت معمولی، و باید مستمر کار کنیم دیگه. پس باید یه عالمه عنوان آماده کنیم، ویدیوها رو به صورت هفتگی ضبط کنیم، ادیت کنیم. پس باید تایم براش بذاریم. به این میگن خورد کردن اهداف. پس تو باید فکر کنی برای رسیدن به این چیزایی که میگم به چه کارهایی نیاز داری و مو به مو اونا رو یادداشت کنی و تو برنامه که الان بهت میخوام بگم دونه دونه اینا رو عنوان کنی، اصلا بشه روتین زندگیت، وگرنه نمیرسی به اون هدف. رک بهت میگم. نکته بعدی که باید بدونی بچه‌ها، ما یه چرخ زندگی داریم که این چرخ باید به صورت دایره باشه دیگه. رو محیط دایره رو در نظر بگیر. این دونه دونه این چیزایی که من میگم هستش به صورت نقطه، باید بذاری روی این محیط دایره. ببین اگر این چرخ زندگی درست گرد نباشه تو به مشکل میخوری. یکیش وضعیت جسمانی توه، یکیش وضعیت مالیته، یکیش کسب و کارته، یکیش سبک زندگیته، یکیش مسائل روانی و ذهنی توه، مسائل معنوی، خانواده و رابطه. ببین نمیشه یکی و 100 باشی، یکی و 0، یکی و 10 باشی، یکی و 90. نه، تو باید تعادل داشته باشی. مهمترین اصل رسیدن به موفقیت اینه که تو تعادل رو بین تمام اینایی که گفتم رعایت کنی. مثلا نمیشه که تو
یک آدم خیلی موفق باشی، یه بیزینسمن خیلی خفن باشی، ولی اصلا ورزش نکنی، بدن داغون بشه، جون نداشته باشی راه بری. یا اینکه تو یک آدم خیلی موفق و پولدار باشی، ارتباطت با همسرت صفر باشه. نه، تو باید این چرخه رو سعی کنی حالت گرد داشته باشه، یه جاهایش پنچر نشه. سریع برم سراغ برنامه‌ریزی. فقط بهت بگم میخوای برنامه‌ریزی بکنی، نگی وای من دفتر فلان میخوام برم از فلانجا دفتر بخرم، 500 تومن پول دفتر بدی، 300 تومن پول دفتر بدی، نه این دفتر خوب نیست، خودکارم فلانه. آقا ول کنی حرفا رو. اینا چیه میگی واس خودت؟ این دنبال خاله بازی و فانتزی بازی و اینا نیستیم که یه ورقه آچار برمیداری. خب از سمت راست دونه دونه از بالا به پایین توی ستون اول رفتاراتو مینویسی. رفتار مثلا رژیم، ورزش، زبان خوندن، ضبط ویدیو اگه کار تولید محتوا مثل من، سناریو نویسی، دونه دونه کارهایی که میدونی تو رو به موفقیت رسونه رو توی این ستون مینویسی. بعد می بالاش مینویسی شنبه، یک شنبه، دوشنبه، سه شنبه، چهارشنبه، پنجشنبه، جمعه. خب این شد بالا روزای تو. جدول رو میکشی، یه ستون آخر میذاری هدف. یعنی تو در طول هفته که 7 روزه 3 بار ورزش کنی. کلمه ورزش رو مینویسی، اینا تمام جدوله. مثلا شنبه، سه شنبه، پنج شنبه ورزشته. اصلا کاری نداری، یا 3 روز در هفته تو باید ورزش کنی. میتونه هر روزی باشه، میتونی همه رو پشت هم برو، میتونی یه روز در میون برو، این دیگه به من مربوط نیست. اینجا توی هدفت مینویسی عدد 3. ستون بعدی دستاورده، یعنی تو واقعا تو اون یه هفته چند بار ورزش کردی؟ یه بار ورزش کردی، 2 بار ورزش کردی یا 3 بار؟ این عددش رو مینویسی. این دستاورد رو وقتی هفته تموم شد باید بنویسی، ولی هدف رو همین الان که داری برنامه ریزی میکنی عددش رو مشخص میکنی. از ستون آخرت کلمه قیاس رو بالاش مینویسی، یعنی میای نگاه میکنی ببینی هدفت چند بوده، دستاوردت چند بوده، قیاست چند بوده. مثلا اگر ورزش تو 3 بار نوشتی، 3 بار در هفته هم رفتی، هدفت 3، دستاوردت 3، قیاست میشه 0. پس 0 عدد خوبیه. ولی اگه قیاست عددش بره بالاتر، یعنی اینکه تو مشکل داشتی تو برنامه ریزیت و تنبلی کردی دیگه. حالا ورزش مینویسی، رژیم مینویسی، هر چیزی که واسه رسیدن به هدفت، من نمیدونم، خودت مینویسی. حتی میتونه زود بیدار شدن صبح باشه یا خیلی چیزای دیگه. و بعد در آخر هفته اینو قیاس میکنی، جمع کل تو اهدافت میزنی، جمع کل توی دستاوردت میزنی و جمع کل تو قیاست میزنی. اینو به مدت 4 هفته انجام میدی. هر هفته اول هفته اینو میکشی. من همیشه جمعه ها میکشم. خب اینو میکشم و هر هفته مثلا امکان داره با هم متفاوت باشه. توی چیزی ببینم خیلی قویه مثلا دیگه نمینویسمش، بیشتر رو نقاط ضعفم کار میکنم، میچسبم رو در یخچال. هر روزی هر کدوم این کارا که انجام دادم ضرب در میزنم، آخر هفته میشمرم و جمع کلم میزنم. 4 هفته رو با هم مقایسه کن، ببین عملکرد توی ماه چجوری بوده. این برنامه‌ریزی بی‌نظیرترین ورژن برنامه‌ریزیه که الان تو دنیا موجوده. حتما انجامش بده، ازش نتیجه بگیر، بیا برام کامنت بذار، بهم بگو چی شد، چجوری باهاش کنار اومدی و چه حسی داشتی. همه جذابیتش اینه که جمعه بشه تو ببینی که چی کار کردی در طول هفته. امیدوارم که از این ویدیو خوشت اومده باشه. منو سابسکرایب کن، لایک رو بکوب و به هم بگو دوست داری که ویدیوی بعدی در مورد چی باشه، چون من عنوان ویدیوامو معمولا از کامنت های شما انتخاب میکنم. تو ویدیوهای قبلی راجع به استعدادیابی مفصل باهاتون صحبت کردم، راجع به رسیدن به موفقیت توی 3 ماه به صورت تضمینی باهاتون صحبت کردم و کلی ویدیوهای خفن دیگه گذاشتم که مطمئنم بری ببینی ازشون لذت میبری. مواظب خودت باش. بای.